سلام و عرض ادب. این کلیپ آموزشی رو به هیچ عنوان از دست نده. مشتری عزیز خوشقلبمون از بچه‌های گل نهاوند با ما تماس گرفتن بابت شکستگی دکل PC 400. بعد اینکه نوبتشون رسید رفتیم و مستقر شدیم برای اینکه کارشون رو انجام بدیم. اول با سرپیک تمام ترک رو خالی می‌کنیم و مجددا جناقی می‌کنیم، دقیقاً مثل شکلی که داریم می‌بینیم. با هوابارش هم باعث پیشگرمایی ورق میشه و جلوگیری می‌کنه از تنش‌های احتمالی، همین که کارتون سریعتر پیش میره. بعد اینکه توی شیار رو با سنگ فرز تمیز کردیم، با سیمجوش 7018 که انعطاف پذیری به شدت بالایی داره شروع میکنیم به جوشکاری. البته اینم بگم قبل اینکه جوشکاری رو شروع کنین، مثل اون ورقی که زیر دستمان هستش، باید پشت شیار رو بسته باشین تا اینکه جوشی که دارین میریزین از پشت نریزه و 3 تا ورق رو به همدیگه بدوزه و بیا بالا. بعد از جوشکاری نوبت پسگرمایی و سنگ زدنه که اونم اصول خاصی نداره و فقط باید سلیقه داشته باشی تا اینکه بتونی کار رو به این شکل زیبا و شکیل تحویل مشتری بدی. خط جوش فابریک رو درآوردیم نه برای گول زدن خریدار احتمالی آینده و یا اینکه موقع فروش به دردسر نخورن، بلکه جزء اصوله و اینکه دستگاه رو از چشم نمیندازه. اینم از ویوی بی‌نظیر که شبیه کوههای آلپ یا اینکه ارتفاعات کیتو. کوه الوند و زرد خرز مارن، ستینه محکم ایل و توارن، همه دونن دماوند و دناک و لور افتا و بشونه سردیارن، و شیر آری و برزن توارم، من تاریخ ایرون سردیارم، نتارم آریایی و عطابک ز ایلامی و کاسی ریش دارم.